سلام منو برسون به قبر مادرم، قولاده بودم واسش خونه میخرم حیف. سلام منو برسون مثل یه دعا بهش بگو زندگی جهنمه تا خوبی تو بهش بگو بپرس گاهی حال ما زنده ها رو بگو بگه وضع ما رو اگه دید خدا رو بگو از آن ما به وقت بی کسی یادم هست همیشه تو محرمیم و جشنمون عذاب بگو که تو خسته ایم از این همه ثواب چقدر صدا زدیم آسمون و کو جواب بگو صبح و شب نشه از خالی پریم بگو از گشنگی داریم امید میخوریم بگو ولادیم واسه